روزی ملا نصرالدین به حمام رفته بود. اتفاقا حاکم شهر هم برای استحمام به حمام آمده بود. حاکم برای اینکه با ملا شوخی کند رو به او کرد و گفت: ملا، قیمت من چقدر است؟ ملا گفت 20 تومان. حاکم ناراحت شد و گفت: مردک نادان، این تنها قیمت لنگ حمام من است. ملا هم گفت: منظور من هم همین است و الا خودت که ارزشی نداری. روزی ملا نصرالدین الاغش را که خطایی کرده بود میزد. شخصی که از آنجا عبور میکرد اعتراض نمود و گفت: ای مردک، چرا حیوان زبان بسته را میزنی؟ ملا گفت: ببخشید، نمیدانستم که از خویشاوندان شماست. اگر میدانستم به او بیادبی نمیکردم. روزی ملا نصرالدین با زنش سر سفره نشسته بودند. زن ملا قاشقی از آش داغ که جلویش بود به دهان برده از بس گرم بود، اشک در چشمش پر شد. ملا سبب گریه‌اش را پرسید. زن گفت: یادم آمد که مرحومه مادرم این آش را خیلی دوست می داشت. بعد ملا شروع به خوردن کرد. اتفاقا چشم ملا هم اشک آلود شد. این مرتبه زن پرسید: شما چرا گریه نمودید؟ ملا گفت: من هم به یاد مرحومه مادرت افتادم که مثل تو دختر بدجنسی را بلای جان من کرد. ملا نصرالدین نزد حاکم رفت و گفت: حکمی بنویس که من از هر کسی که از زن خود بترسد 1 مرغ بگیرم. حاکم که به شوخی ملا عادت داشت دستور داد حکم را نوشته و به دست ملا بدهد. ملا چند روزی سفر کرد و نزدیک به 100 مرغ همراه خود آورد. او در بعد به ورود به شهر به خانه حاکم رفت. حاکم که او رو با اون همه مرغ دید تعجب کرد و پرسید: ملا، این همه مرغ را به وسیله آن حکم به دست آورده ای؟ ملا گفت: حوصله‌ام سر رفت، اگر نه به عدد تمام مردان قلمرو حکومت شما مرغ تهیه می کردم. حالا خدمت شما رسیدم که عرض کنم در فلان شهر کنیز بسیار زیبایی دارای آواز خوب که برای همخوابی حاکم خیلی مناسب بود دیدم. سلام همراهان عزیز، به شب داستان خوش اومدید. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و در آخر نظرتون رو برام بنویسید. بریم با هم ببینیم چه اتفاقی میافته. حاکم دست به بینی خود گذاشت و گفت: ملا، مواظب باش، خانومم از پشت در گوش میدهد. ملا گفت: چون کار دارم خواهش دارم دستور بدهید 1 مرغ به مرغ‌های من اضافه کنند تا مرخص شوم. حاکم فهمید ملا قصد داشته که خود او را هم امتحان کند. به او آفرین گفت و امر کرد 1 مرغ دیگر به او بدهند. ملا هم خوشحال شد و راه بازار را پیش رو گرفت و مرغ‌هایش را فروخت و به خانه رفت. ملا نصرالدین داشت با دوستی صحبت میکرد. دوستش به او گفت: خب ملا، هیچ وقت به فکر ازدواج افتاده ای؟ ملا نصرالدین پاسخ داد: فکر کردم. جوان که بودم تصمیم گرفتم زن کاملی پیدا کنم. دوستش گفت: خب دنبالش گشتی؟ ملا گفت: از صحرا گذشتم، به دمشق رفتم، با زن بسیار زیبایی آشنا شدم، اما او از دنیا بیخبر بود و هیچ علم و دانشی نداشت. برای همین با او ازدواج نکردم. بعد به اصفهان رفتم، آنجا هم با زنی آشنا شدم که معلومات زیادی درباره آسمان داشت، اما زیبا نبود. پس با او هم ازدواج نکردم. بعد به قاهره رفتم و نزدیک بود با دختر زیبا و با ایمان و تحصیل کرده ای ازدواج کنم. دوستش گفت: خب پس چرا با او ازدواج نکردی؟ ملا گفت: آه رفیق، متاسفانه او هم دنبال مرد کاملی میگشت. ملا نصرالدین برای خرید کفش نو راهی شهر شد. در راسته کفش فروشان انواع مختلفی از کفش ها وجود داشت که او می توانست هر کدام را که می خواهد انتخاب کند. فروشنده حتی چند جفت تم از انبار آورد تا ملا آزادی بیشتری برای تهیه کفش دلخواهش داشته باشد. ملا یکی یکی کفش ها را امتحان کرد، اما هیچ کدام را باب میلش نیافت. هر کدام را که می پوشید ایرادی بر آن وارد می کرد. بیش از 100 جفت کفش دور و بر ملا چیده شده بودند. فروشنده با صبر و حوصله هرچه تمام به کار خود ادامه میداد.
ملا دیگر داشت از خریدن کفش ناامید میشد که ناگهان متوجه یک جفت کفش زیبا شد. آنها را پوشید، دید کفش ها درست اندازه پایش هستند. چند قدمی در مغازه راه رفت و احساس رضایت کرد. بالاخره تصمیم خود را گرفت. میدانست که باید این کفش ها را بخرد. از فروشنده پرسید قیمت این جفت کفش چقدر است؟ فروشنده جواب داد که قیمتی ندارد. ملا گفت چطور چنین چیزی ممکن است؟ مرا مسخره میکنی؟ فروشنده گفت ابداً، این کفش‌ها واقعا قیمتی ندارد، چون کفش‌های خودت است که هنگام وارد شدن به مغازه به پا داشتی. روزی ملا نصرالدین که گرسنه بود در خانه ای رفت و از صاحب خانه قدری نان خواست. دخترکی که در خانه بود گفت در خانه نان نداریم. ملا نصرالدین گفت پس حداقل لیوانی آب بده. دخترک دوباره پاسخ داد آب هم نداریم. نصرالدین که آشفته شده بود پرسید اصلا بگو ببینم مادرت کجاست؟ دخترک پاسخ داد به عزاداری رفته است. ملا نصرالدین گفت با این حال روزی که خانه شما دارد باید همه قوم و خویشانتان برای عزاداری به اینجا بیایند، نه اینکه شما جایی به عزاداری بروید. در نزدیکی ده ملا نصرالدین مکان مرتفعی بود که شبها باد می آمد و فوق‌العاده سرد می شد. دوستان ملا گفتند ملا اگر بتوانی یک شب تا صبح بدون آنکه از آتشی استفاده کنی در آن تپه بمانی، ما یک سور به تو می دهیم، وگرنه تو باید یک مهمانی مفصل به همه ما بدهی. ملا نصرالدین قبول کرد. شب در آنجا رفت و تا صبح به خود پیچید و سرما را تحمل کرد. صبح که آمد گفت من برنده شدم، باید به من سور دهید. گفتم ملا از هیچ آتشی استفاده نکردی؟ ملا گفت نه، فقط در یکی از دهات اطراف یک پنجره روشن بود و معلوم بود شمی در آنجا روشن است. دوستان گفتند همان آتش تو را گرم کرده، بنابراین شرط را باختی و باید مهمانی بدهی. ملا قبول کرد و گفت فلان روز نهار به منزل ما بیایید. دوستان یکی یکی آمدند، اما خبری از نهار نبود. گفتم ملا انگار نهاری در کار نیست. ملا گفت چرا؟ ولی هنوز آماده نشده. 2-3 ساعت دیگر هم گذشت، باز نهار حاضر نبود. ملا گفت آب هنوز جوش نیامده که برنج را درونش بریزیم. دوستان به آشپزخانه رفتند ببینن که چگونه آب به جوش نمی آید. دیدن ملا یک دیگ بزرگ به اتاق آویزان کرده، چند متر پایین‌تر یک شمع کوچک زیر دیگ نهاده. گفتم ملا این شمع کوچک نمیتواند از فاصله 10 متری دیگ به این بزرگی را گرم کند. ملا گفت چطور شمعی از فاصله چند کیلومتری میتوانست من را روی تپه گرم کند؟ شما بنشینید تا آب جوش بیاید و غذا آماده بشود. روزی ملا نصرالدین به دهکده‌ای میرفت. در بین راه زیر درخت گردویی به استراحت نشست و در نزدیکیش بوته کدویی را دید. ملا به فکر فرو رفت که چگونه کدویی به این بزرگی از بوته کوچکی به وجود می آید و گردویی به آن کوچکی از درختی به آن بزرگی. سرش را به آسمان بلند کرد و گفت خداوندا، آیا بهتر نبود که کدو را از درخت گردو خلق می کردی و گردو را از بوته کدو؟ در همین حال گردویی از درخت بر سر ملا افتاد و برق از چشمانش پرید و سرش را با 2 دست گرفت و با ترس از خدا گفت پروردگار رو توبه کردم که بعد از این در کار الهی دخالت کنم، زیرا هرچه را که خلق کرده ای حکمتی دارد. اگر جای گردو با کدو عوض شده بود من الان زنده نبودم. یکی بود و یکی نبود. در شبی از شبها ملا نصرالدین و زنش کنار هم نشسته بودند، از هر دری حرف می زدند که همسر ملا پرسید تو می دانی که در آن دنیا چه خبر است و بعد از مرگ چه بلایی بر سر آدم می آورند؟ ملا گفت من که نمردم تا از آن دنیا خبر داشته باشم، ولی اینکه کاری ندارد، الان به آن دنیا می روم و صبح زود خبرش را برای تو می آورم. زن ملا خوشحال شد و تشکر کرد. ملا از جا بلند شد و یک راست به گورستان رفت
و توی قبری خالی دراز کشید. آن قبر از آخرین قبرهای گورستان بود و کنار جاده قرار گرفته بود تا یک نفر از جاده کنار گورستان عبور میکرد. ملا فکر کرد که فرشته ها دارن به سراغش میآیند و سوال و جواب میکنند و از حرفهای آنها خواهد فهمید که در آن دنیا چه خبر است. ساعتها گذشت ولی خبری نشد. کم کم ملا خوابش گرفت و صبح که شد کاروانی از آنجا عبور میکرد. شترها هر کدام زنگی به گردن داشتند که با شنیدن صدای زنگ ملا از خواب بیدار شد و گمان کرد که وارد دنیای دیگری شده است. پس سراسیمه از جا پرید و از قبر بیرون آمد. ساربانی که افسار چند شتر در دستش بود افسارها را از ترسش رها کرد و پا به فرار گذاشت و کالاهایی که پشت شتران بود بر زمین ریخت. خلاصه اوضاع شیر تو شیر شد و کاروان به هم ریخت. بزرگ کاروان بر سر ساربان فراری با خشم صدا زد و گفت چرا بی خودی فریاد کشیدی و شترها را فراری دادی؟ ساربان ماجرای قبر کنار جاده را تعریف کرد. کاروانیان ملا را به حضور کاروان سالار آوردند. خان سالار تا ملا را دید سیلی محکمی به گوشش زد و او را به باد فحش گرفت. صاحبان کالا هم هر کدام با چوب و چماق به جان ملا افتادند و او را زخمی کردند. ملا هم فرار کرد و به خانه‌اش رسید. زن بدون توجه به سر صورت ملا تا در را گشود گفت ببینم از آن دنیا برایم خبر آورده ای؟ ملا گفت خبری نبود، همینقدر فهمیدم که اگر قاطر کسی را رم ندهی با تو کاری ندارند. از آن به بعد وقتی بخواهند کسی را از عاقبت ظلم و ستم آگاه کنند میگویند اگر قاطر کسی را رم ندهی کسی با تو کاری ندارد. اهالی روستایی از ملا نصرالدین دعوت می‌کنند که در روستایشان سخنرانی کنند. ملا پاسخ می‌دهد اگر نفری 5 سکه به او بدهند برای سخنرانی خواهد آمد. اهالی روستا به هر زحمتی که شد نفری 5 سکه فراهم کرد و به دست وی رساندند. در روز موعود به بالای منبر رفت و سخنرانی بسیار زیبایی کرد. سپس از منبر پایین آمد و به مردم گفت بیایید جلو و پولهایتان را پس بگیرید. اهالی روستا که از این کار و حرف ملا گیج و گم شده بودند با تعجب گفتند ملا این دیگر چه مرامی است؟ این پس دادن چه معنی دارد؟ ملا نصرالدین لبخندی زد و گفت به این سکه ها نیازی ندارم چون کارشان را کردند. 2 نکته در این مسئله است. اول اینکه شما به دقت به حرفهایم گوش دادید چون برایش بهایی پرداخت کرده بودید. دوم اینکه من خیلی قشنگ صحبت کردم چون در جیبم پول بود. روزی دوستی از ملا نصرالدین پرسید ملا آیا تا به حال به فکر ازدواج افتادی؟ ملا در جوابش گفت بله، زمانی که جوان بودم به فکر ازدواج افتادم. دوستش دوباره پرسید خب نتیجه چه شد؟ ملا جواب داد بر خرم سوار شدم و به هند سفر کردم. در آنجا با دختری آشنا شدم که بسیار زیبا بود ولی من اون را نخواستم چون از مغز خالی بود. بعد به شیراز رفتم. دختری دیدم بسیار تیزهوش و دانا ولی من اون را هم نخواستم چون زیبا نبود. ولی آخر به بغداد رفتم و با دختری آشنا شدم که هم بسیار زیبا و هم خیلی دانا و خردمند و تیزهوش بود ولی با او هم ازدواج نکردم. دوستش کنجکاوانه پرسید دیگر چرا ملا؟ گفت برای اینکه او هم خودش دنبال چیزی میگشت که من میگشتم. روزی همسر ملا نصرالدین از او پرسید فردا چه میکنی؟ گفت اگر هوا آفتابی باشد به مزرعه میروم، اگر بارانی باشد به کوهستان میروم و علوفه جمع میکنم. همسرش گفت بگو انشاءالله. اون گفت انشاءالله ندارد، فردا یا هوا آفتابی است یا بارانی. از قضا فردا در میان راهزنان رسیدند و او را کتک زدند. مولا نصرالدین نه به مزرعه رسید و نه به کوهستان و مجبور شد به خانه بازگردد. همسرش گفت کیستی؟ مولا جواب داد انشاءالله منم. صداهای زیادی در اطراف مولا نصرالدین که در بازار الاغ فروشان ایستاده بود
به گوش می رسید. الاغ فروشان دوروبر ملا را گرفته بودند و معرکه عجیبی به راه انداخته بودند. هر یک از آنها از روی رقابت به ملا می گفت در همه دنیا الاغی به خوبی الاغ من پیدا نمی شود. واقعا عجب مال خوبی است. ملا هم ریش قهوه‌ای خود را می خاراند و به این حیوانات آرام و سر به زیر فکر می کرد. الاغ کوچک و سفیدش هنوز به خوبی توانایی خدمت کردن به او را داشت، اما کم کم رو به پیری می رفت و بعض ملا در میان عرعر الاغ ها و جنجال الاغ فروشا خیلی تماشایی بود. او با آن لباس مشخصی که به تن داشت آدم مهمی به نظر می رسید. برای همین بود که همه الاغ فروشا می خواستن با او معامله کنند. سرانجام ملا از یک الاغ جوان سفید خوشش آمد، چون تکان دادن گوش ها و عرعر کردنش او را الاغ خیلی عاقل و پرکاری نشان میداد. ملا در حدود نیم ساعت با صاحب آن چانه زد و صاحب الاغ مرتبا بر محاسن حیوان می افزود و در عوض ملا عیب‌های بیشتری از او می گرفت و در تمام این مدت ملا و صاحب الاغ بر سر 1 دینار بالا و پایین چانه می زدند. عاقبت هر دو به نیم دینار راضی شدند. با اینکه هر دو از این معامله خوشحال بودند، ادعا می‌کردند که ضرر کردند و ورشکست شدند. ملا افسار الاغ جوان را به دست گرفت و بر الاغ پیر فرسوده سوار شد تا راه دور و دراز را طی کند. در جاده خشک و بیاب و علف بیرون شهر چیز تازه‌ای وجود نداشت که ملا را سرگرم کنه. جاده همان جاده پرپیچ و خم قدیم بود. تماشای مناظر اطراف و کوه‌هایی که هنوز از زمستان گذشته برف داشتند برای ملا هیچ تازگی نداشت. روز گرمی بود، هوا گرم و گرم تر می‌شد. ملا می‌دانست که الاغ پیر و با وفایش می‌تواند بدون راهنمایی به سوی مقصدش برود. به همین جهت گره طناب الاغ تازه‌اش را امتحان کرد و خود را به دست الاغ پیرش سپرد. چیزی نگذشت ملا روی الاغ خود به خواب خوش عمیقی فرو رفت. در همین موقع 2 دهاتی که برای انجام کاری به شهر می رفتند به ملا برخوردند و متوجه شدند که سر او در حال خواب تکان می خورد. به طرف او رفتند و درباره الاغ ملا به زمزمه پرداختند. مسعود به دوستش گفت ببین ملا چه الاغ خوبی را به دنبال خود می کشاند. سلیمان در جواب او گفت به نظرم در بازار آن را به قیمت خوبی بخرند. مسعود فکری کرد و به سلیمان گفت ببین ملا توی چرت است. حالا اگر تو جایت را با الاغش عوض کنی او متوجه هیچ چیز نمی شود. میدانی چه کار باید کرد؟ طناب را دور گردن خود بیانداز و آن را بکش و نگه دار تا ملا نفهمد. آن وقت تا ده با او برو، من همین الاغ را به بازار میبرم و به قیمت خوبی میفروشم. سلیمان گفت اگر خودت این کار را بکنی خیلی بهتر می شود. مسعود با ناراحتی به سلیمان یادآوری کرد که مگر پایم را فراموش کردی؟ پیرمردی مثل من چطور میتواند با این 2 پا دوباره این راه را برگردد؟ بعد از کمی گفتگو سرانجام سلیمان راضی شد. حلقه طناب را از گردن او خارج کرد و به دست مسعود داد. آن وقت حلقه طنابی را که به دست ملا بود به گردن خود بست و دنبال ملا راه افتاد. مسعود هم بیدرنگ راه بازار را در پیش گرفت. ملا که سوار بر الاغ پیر خود بود، سلیمان الاغ را یدک می کشید. بیچاره سلیمان دنبال خر ملا کشیده می شد و گرد و خاکی که آن حیوان به راه می انداخت تنفس می کرد. هر چند وقت 1 بار ملا از خواب می پرید و کشیدگی طنابی را که دور بازوی خود بسته بود حس می کرد و از لحاظ الاغ جوان خیالش راحت می شد. سلیمان هم سعی می کرد مانند الاغ‌ها قدم بردارد تا صدای برخورد پایش بر زمین با صدای پای الاغ ملا فرق نکند. ملا آنقدر خسته و خواب‌آلود بود که همین صدا و کشیدگی طناب برایش کافی بود و به خود زحمت نمیداد تا پشت سر خود را نگاه کند. پس از مدتی الاغ پیر ملا در آخرش ایستاد. ملا از تکان الاغ بیدار شد. فاطمه زن ملا وقتی از آمدن شوهرش باخبر شد کلون در را باز کرد. ملا مغرور سرمست از معامله خوبی که کرده بود وارد شد و به فاطمه گفت ببین چه الاغ خوبی از بازار خریدم.
زنش با تعجب پرسید کدام الاغ؟ از چه صحبت میکنی؟ مولا وقتی که تعجب زنش را دید به عقب نگاه کرد و تازه متوجه شد که به جای الاغی که خریده جوانی ایستاده است. سلیمان هم با طناب به گردنش پشت خر پیر ملا ایستاده بود و دو دل بود که ار کند یا نه. ملا فریاد زد تو که هستی؟ پس آن الاغ خوب و زرنگی که خریده بودم کجاست؟ سلیمان سر به زیر انداخت و جواب داد آن الاغ من هستم. سلیمان پسر زرنگی بود و به موقع می توانست از پیش خود قصه بسازد. من زمانی بچه ی آدم بودم. چون حرف مادرم را گوش نکردم به شکل الاغ در آمدم. اما وقتی که اربابی به خوبی شما پیدا کردم دوباره به شکل اصلی خودم در آمدم. از شما خیلی متشکرم که اینقدر به من خوبی کردی. ملا ریشش را خاراند و به فکر فرو رفت. نمیدانست که از بخت و اقبال این پسر خوشحال باشد یا به حال الاغ آدم شدهش تأسف بخورد. پس از مدتی رو به سلیمان کرد و گفت من پول زیادی برای تو دادم، اما در هر صورت حالا تو دیگه به درد من نمیخوری. یک آدم شدی، آزاد هستی و میتونی بری. سلیمان قول داد هر کاری که برای آزادیش لازم باشه انجام بده. مولا گفت شرط من اینه که تو به من قول بدی که همیشه از مادرت اطاعت کنی. فورا به خانت برگرد و از حرفهای مادرت اطاعت کن. اگر این کار رو بکنی همیشه از بدبختی دور خواهی ماند. سلیمان هم به ناچار قول داد و آزاد شد. روز دیگر ملا مجبور شد به بازار برود و تا جای الاغ پیرش را بگیرد. در بازار ملا ریش قهوه‌ای‌اش را می‌خواراند و الاغ‌هایی را که در آنجا بودند با هم مقایسه می‌کرد. آنجا همه جور الاغی از سفید گرفته تا سیاه و خاکستری دیده می‌شد. ناگهان ملا متوجه الاغی شد تکان گوش‌هایش آشنا بود. وقتی که خوب دقت کرد از شکل زینش او را شناخت. دید همان الاغی است که دیروز به بچه آدم تبدیل شده بود. ملا آستین‌های آویزانش را تکانی داد و به سوی الاغ پیش رفت. در گوشش گفت ای پسر بد، تو به من قول داده بودی که از مادرت اطاعت کنی، باز از فرمان او سرپیچی کردی. حالا ببین چه به روزگارت آمده. اما الاغ سفید از حرفهای ملا چیزی نفهمید، فقط گوشهایش را تکان داد و ار کرد. روزی ملا نصرالدین در منزل یکی از فرش فروشان به شام دعوت داشت. خانه زیبای تاجر و حیات بزرگ آن به ملا نشان میداد که از خرید و فروش فرش و قالی چه نفع سرشاری عاید انسان می شود. خود صاحب خانه هم بیمیل نبود که این موضوع را به او بفهماند، ولی شکوه و جلال خانه خود به خود همه چیز را بازگو می کرد. پیش خدمت ها ملا را به اتاقی که سراسر از قالی ابریشمی فرش شده بود و صاحب خانه بر صدر آن نشسته بود راهنمایی کردند. صاحب خانه در تمام مدت از موفقیت خود در کارهای تجارت فرش حرف می‌زد و کاملا مقام ملا و ارزش لباسهای فاخر او را از یاد برده بود. وقتی که تاجر میخواست اهمیت کسب و تجارت و مقام خود را به رخ ملا بکشد میگفت من به مادر بچه ها دستور دادم، پسرم با اجازه من برای دخترم نقشه کشیدم. که تاجر باشی به فامیل خودش هم افتخار میکرد و مغرور بود. وقتی که زن او با چادر رویش را میگرفت و تند از گوشه اتاق رد میشد میگفت همسر نازنین من، چقدر زندگی ما به او بسته است. درست است که من بزرگ فامیل هستم، ولی این جمیله است که ما را خوب نگه داشته است. وقتی که دخترهایش آهسته از میان اتاق رد می شدند و از زیر روبندشان ملا را نگاه می کردند، او با صدای محبت آمیزی می گفت اختر من، نادره من، آنها کمک دست مادرشان هستند. هیچ کدام از دخترهای دنیا مثل دخترهای من حاضر نیستند اینطور به مادرشان کمک کنند. وقتی که دو پسر او به درون اتاق می آمدند تاجر باشی دستی به شانه آنها می زد و می گفت جمشید و رستم من، آنها بزرگ می شوند تا عصای زمان پیری من باشند. همین حالا هم فامیل چشم امیدشان به آنهاست. ولی ملا که به قدر کافی عاقل بود به میزبان خود نگفت که چقدر این دو پسر در مکتب شلوغ می کنند و روزی نیست که مکتب را به هم نریزند. ملا به شنیدن داستان موفقیت مرد تاجر
خیلی علاقه داشت، اما نه آنقدر که تمام وقت صحبت را بگیرد. او فکر میکرد صاحبخانه عاقبت فرصت صحبت کردن را به او خواهد داد و به همین جهت هر وقت که مرد تاجر حرفش را میبرید تا نفسی تازه کند، ملا دهانش را برای حرف زدن باز میکرد. ولی تاجر که وقت کمی برای تازه کردن نفسش لازم داشت، مجال صحبت به او نمیداد. هنگامی که زن تاجر و دو دختر نمونه‌اش با کمک پیشخدمت سفره را میچید، آن ملا به کل گیج شده بود. خیلی چیزها بود که میخواست بگوید ولی فرصت پیدا نکرده بود، چون تاجر تمام وقت از وضع کار و فامیل خود صحبت کرده بود و ملا در این فکر بود که آیا ممکن است راه دیگری پیدا شود که بیشتر از این عذاب نکشد. پیش خدمت ابتدا سفره قلمکار بزرگی در وسط اتاق پهن کردند و بعد یک سینی مسی پر از غذا آوردند و غذاها را روی سفره چیدند. 7 ظرف آبدوغ آورده بودند. آنها اول مشغول خوردن آبدوغ شدند. من مثل همه بزرگان خانواده هستم. زن و دخترم با من غذا میخورند. چون شما ملای ما هستید، هیچ اشکالی ندارد که آنها هم سر سفره بیایند. من اجازه میدهم که وقت غذا خوردن روبنده هایشان را بالا بزنند. پس از تمام شدن آبدوغ خوردن غذا که شامل تخم مرغ سرخ کرده بود شروع شد و بعد از آن پیش خدمت ها یک ظرف بزرگ پلو، یک ظرف کوچک مرغ پخته آوردند. در این موقع مرد تاجر گفت مهمان عزیز ما زحمت میکشند و مرغ را قسمت میکنند. ملا که متوجه زرنگی صاحب خانه شده بود، فکر کرد کاری بکند که تکه کوچک مرغ به خودش نیفتد. چاقویی را برداشت و افراد سر سفره را که با خود او 7 نفر می شدن شمرد، ولی او عادت داشت که همیشه مرغ را بین خودش و زنش تقسیم کند. آن وقت کمی هم باقی می ماند. برای ملا که در حساب سررشته چندانی نداشت، قسمت کردن مرغ به 7 تکه مساوی کار مشکلی بود. او که از گرسنگی دلش ضعف رفته بود، با شک و تردید چاقو را روی مرغ حرکت داد. ناگهان صاحب خانه گفت البته من مثل همیشه بین تمام بزرگان خانواده خودم مرغ را بین افراد سر سفره تقسیم میکنم. ملا تکرار کرد که مثل بزرگان خانواده یک مرتبه به فکری برای تقسیم مرغ به خاطر ملا رسید. گفت شما که بزرگ فامیل هستید باید قسمتی که به مقامت بخورد بردارید. تاجر لبخندی زد و چشمش را به سینه پرگوشت مرغ دوخت، چون فکر کرد که تنها قسمتی که به درد او میخورد همانجاست. ملا دوباره گفت البته بزرگ فامیل بایستی سر مرغ را بردارد، چون شما بزرگ و سر فامیل هستید. با ضربه تند سر مرغ را که به تنش آویزان بود برید و در بشقاب تاجر انداخت. ملا دوباره گفت اما عیال شما، همانطور که شما بارها گفته اید، ایشان فامیل ها را هم خوب متحد نگه می دارند. چه قسمتی او را از گردن مرغ که سر را روی بدن نگه می دارد بهتر است؟ ملا بلا فاصله گردن مرغ را با ضربه‌ای برید و در بشقاب زن صاحب خانه انداخت. بیچاره زن تاجر مجبور بود گردن مرغ را بخورد، ولی آرزو می کرد که از سینه سفید مرغ هم سهمی ببرد. ملا رو به تاجر کرد و گفت حالا برای 2 دختر نجیب و نازنین شما که کمک دست مادرشان هستند. بعد 2 بال مرغ را قطع کرد، در بشقاب های دختران گذاشت. یکی برای تو نادره، یکی هم برای تو اختر. دختران گرسنه که انتظار قسمت بهتری از مرغ را داشتند، با حسرت به بدن چاق مرغ نگاه کردند ولی چیزی نگفتند. ملا دوباره گفت اما برای 2 تکیه‌گاه فامیل 2 پای مرغ بهترین است، چون پاها تکیه‌گاه های بدن هستند. پس یکی برای تو جمشید، این یکی هم برای تو رستم. برای اولین بار بود که مرد تاجر نمیتوانست چیزی بگوید. همیشه اهل فامیل به او اجازه حرف زدن میدادند، ولی حالا نوبت ملا بود. ملا آخر کار گفت از مرغ چیزی غیر از بدنش باقی نمانده است. در همان حالی که تمام مرغ رو در بشقاب خود میگذاشت، گفت تمام قسمت‌های مهم و قسمت‌هایی که معنی به خصوصی دارند تقسیم و تمام شدند. ایمی ندارد، هرچی باقی مانده برای من کافی است. هیچ کس هم حرفی نزد.
ملا مشغول خوردن مرغ و پلو شد تا جایی که میتوانست دهانش را پر میکرد و زن و بچه های تاجر هم به او چشم دوخته بودند تا مگر چیزی بگوید و کاری بکند، ولی او چیزی نداشت که بگوید. ساکت بود. خوشحالم که تا این لحظه همراه من بودید. ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برام بنویسید. شبتون بخیر.